در سال 1883 آتشفشان کراکاتووا در اندونزی فوران کرد و یکی از مهیب‌ترین انفجارهای تاریخ را رقم زد. این فوران باعث نابودی جزیره و کشته شدن بیش از 36,000 نفر شد. صدای انفجارش تا 5,000 کیلومتر دورتر شنیده شد و فشار صوتیش گوش خیلی از افراد را ترکاند. قدرت فوران کراکاتووا حدوداً 200 مگاتن TNT تخمین زده شده، یعنی 4 برابر بمب هسته‌ای تزار، بزرگترین بمب ساخته شده توسط انسان. انفجارش اونقدر عظیم بود که امواج شوک هوا چندین بار دور زمین چرخید. این فاجعه نشون میده که طبیعت میتونه قدرتی فراتر از هر ابزار انسان داشته باشه و حتی صدا و فشار یک انفجار طبیعی میلیون‌ها نفر و هزاران کیلومتر رو تحت تاثیر قرار بده. برای شنیدن فکت‌های بیشتر، فکتونیک رو دنبال کن.